خب زمانی میرسه که کار ما تموم شده و میخوایم خروجی بگیریم. تمام صفحات رو آماده کردیم. پنل پیجز بیاین بالا. تمام صفحات رو آماده کردیم و آماده خروجی گرفتنیم. اولا زمان خروجی ما فایل رو که قبلش باید ذخیره کرده باشیم که مشکلی نداشته باشه. اگر فایل نهایی هست سیو از بزنین و به عنوان فایل نهایی ذخیرش کنین. مثلا من اسم اخلاق حرفه‌ای 95 02 10 فایل نهایی. معمولا چنین کاری رو انجام میدم. این دیزاین به ورژن حساسه. خب من این کار رو دسکتاپ انجام دادم. یعنی چی به ورژن حساسه؟ یعنی اگر من الان ورژن چی رو دارم؟ 2015 رو دارم. اگر ورژن های پایین تر باشه نمیخونه. برای اینکه بتونیم با ورژن های پایین تر نرم افزار رو بخونیم، موقع سیو از میتونیم گزینه این دیزاین CS4 or later IDML رو بزنم. پس فرمت IDML برای ورژن های پایین تره. خب ذخیره میکنم، اگر پیغام خطایی داد بخونیم. ممکنه بگه بعضی از قسمت ها توی ورژن های پایین تر باز نمیشه. خب به من پیغامی نداد و مشکلی نداشتم. کار رو که میخوام بفرستم برای ناشر، بهترین حالت اینه که زمان اکسپورت کار رو به صورت PDF خروجی بگیرم. اگر کار به صورت آنلاین میخواد نمایش داده بشه اینتراکتیو رو بزنیم و اگر پرینت میخواد بشه PDF رو بزنیم. خب قسمت های دیگه دارم. EPS رو دارم، EPUB رو دارم، FLS، WF، HTML، IDML، JPEG، PNG، XML. JPEG برای زمانی که شما میخواین مثلا کار رو به صورت عکسی نشون بدین. مثلا که شما PDF رو برای کار نهایی، یعنی شما اگه تصویر حساب نکردین PDF هیچ وقت نفرستین. یا حتی من کار دیگه که انجام میدم قبل از اینکه کار رو بفرستم برای ویرو به صورت PDF در بیارم، میام توی مستر پیجم چنین کاری انجام میکنم. نمونه نسخه خانی مثلا صفحه آرایی و طراحی این رو میام بزرگش میکنم. یه سری تنظیمات رو براش انجام میدم، یه سری فونت خاص رو براش میذارم، مثلا چه چیزی کم رنگ ترش میکنم، مثلا با اوپسیتی خیلی کم. توی مستر کپیش میکنم. روی تمام صفحات هم این قرار میگیره. اتفاقا میفته نمیتونن ازش استفاده کنن، با کمی دردسر حالت شاید بتونن، ولی حداقل چیزی که هست نمونه به اصطلاح اجرا شده نهایی نیستش. یا مثلا حالا اینها رو یکم کج کنیم، بزرگش کنیم، اینطوری توی کادرمون قرار بدیم. با کلید کنترل شیفت کلید های بزرگتر کوچکتر اندازه فونت رو تغییر دادم. توی کارها میذارم که به مشکل چیز دیگه نخورم. من معمولا اگر تصویر حساب کرده باشین اصلا هیچ مشکلی نداره. خب اینها رو برداریم که کارم خراب نشه. فایل اکسپورت PDF. پرینت رو انتخاب میکنم. روی دسکتاپ هست. سیو رو میزنم. و اینجا با توجه به چیزی که چاپخونه از من میخواد میذارم. پرس کوالیتی برای چاپ های رومیزی و اینها خوبه. های کوالیتی پرینت هم برای پیش‌فرض تنظیماتی که میخواین. با توجه به چاپی که دارین PDF X1, X3, X4 میتونه استفاده بشه که حالا ممکنه با توجه به چاپ کنه متفاوت باشه. گزینه رو انتخاب میکنین، توی تنظیمات وارد بشین، بخونین چه چیزهایی نوشته. یه سری گزینه ها رو ما استفاده نمی کنیم. مثلا مارکس امبلیتس رو توی کارهای ما کاربورد نداره.
اگر بعدا توی شیت بندی استفاده میشه. آوتپوت نوع رنگ یا کالر رو ممکنه همون اول مشخص کرده باشیم یا اینکه اینجا کالر کانورزیشن رو انجام بدیم. ادوانس برای فونت هاست که اگر فونت ها رو بخوایم امبد بشه داخل کار روی 0% میذاریم. سکیوریتی امنیت ممکنه برای سندتون پسورد بذارین که خب این هم با توجه به کاری که انجام میدین متفاوت میشه. تو قسمت سامری هم ارورها رو یا چیزهایی که داره رو به من نشون میده. وارنینگی که داده گفته که توی به اکروبات 7 یعنی پایین تر 2010 استاندارد 2010 اوکی شده. میتونیم کاری که انجام میدیم با توجه به طراحی که داریم، تنظیماتی که داریم اینجا انجام بدیم. حالا که میگم حتما با چاپخونه هماهنگ باشین چون تنظیمات خاص خودشون رو دارن، یعنی اینکه برای کارهای متفاوت تنظیمات خاصی میگن. این کار رو اوکی میکنیم. کار به صورت PDF روی سندمون خروجی گرفته میشه. مسیر مسیر رو دستاب نیست، من مسیر رو دستاب بذارم، تنظیمات رو دست نزدم. چه چیزی هست فایلتون با یه حجم خیلی کم ولی با کیفیت عالی خروجی رو پیدا میکنه. میتونید خودتون هم اینجا چک کنین اگر جایی مشکلی داره بررسی کنین. حالت دیگه که برای خروجی گرفتن خیلی خوبه پکیجینگه. پکیج رو توی مرحله بعد توضیح میدم بهتون.